باید تصمیم بگیره، جسارت اینو داشته باشه که اون روز کارش رو شروع بکنه. یک برنامه رو ضبط داریم میکنیم تحت عنوان پادکست بشکاف برو جلو. و من یکم میخوام در فضیلت شروع کردن اول صحبت بکنم. اگر ول کنم چی؟ اگر رهاش کنم چی؟ چند بار تا حالا ایده‌ای داشتین، فکری داشتین، برنامه‌ای داشتین، ولی به خاطر اینکه کامل نبوده شروعش نکردین اصلا. اگر فرد دومیه با تمام نقص‌ها اگر دستشو بلند کنه، اگر اون حتی حرف اشتباه هم باشه وقتی مطرح میکنه، داره در راستای توانمند کردن خودش داره قدم برمی‌داره، حتی یه قدم کوچیک. و این شروع نکردنه بعدش اینه که به یه جایی میرسه تو انقدر با ترست کوچیک میشی که دیگه زورشو نداری که بلند شی. سلام، مجید یدولایی هستم. چندین سال در یک حرفه‌ای مشغولم که زندگی فکری من، مالی من رو بسیار تغییر داده. به خاطر همین توی چند سال اخیر توی شرایط کاری که داشتم با دوستای با کیفیتی که روی طرز تفکرشون، روی آیندهشون سرمایه گذاری میکردن معاشرت داشتم. بسیار برای من خوب بود و سالها بود که دنبال این بودم که برنامه‌های خوبی رو ضبط کنم، بتونم در اختیار دوستام، عزیزان و کسایی قرار بدم که اهل پیشرفتن، اهل تغییرن. به خاطر همین یک برنامه‌ای رو ضبط داریم می‌کنیم تحت عنوان پادکست بشکاف برو جلو. امروز توی اولین برنامه یک مهمان درجه یک و ویژه‌ای داریم که چندین سال توی حرفه‌ای که مشغول هستم میشناسمش. آدم بسیار خلاق و درجه یکیه. من همیشه این شخص رو میبینم همیشه توی مسیر کاریش کلام جدیدتر و طرز تفکر جدیدتری رو داره به آدم‌ها یاد میده که آدم‌ها اهل پیشرفت و اهل تغییر باشن. همیشه رو خودش سرمایه گذاری کرده و آدم بسیار متفاوتیه. خیلی مسلط به مباحثی که داره مطرح میکنه و شاید این برنامه بالای 50 میلیون، بالای 100 میلیون تومان ارزش مالیش باشه. امیدوارم که شما هم قدرش رو بدونید. خانم عزیز، با افتخار در خدمتتون هستیم. خوشحالم که شما اینجایی. مرسی. سلام به شما و مخاطبین برنامه‌ت. مطمئنم که برنامه خیلی خفنی میشه به خاطر اینکه شما داری استارتشو میزنی. آدمی هستی که همیشه من خودم در گفتگو باهات هم ذهن خلاقم خلاق‌تر میشه و هم کلی چیز یاد میگیرم ازت. باعث افتخاره. در خدمتت هستم. شما. ما یه صحبتی کرده بودیم، قرار شد که راجع به یه موضوع بسیار مهمی صحبت کنیم. شما گفتی که من یک جعبه ابزاری رو میخوام رونمایی کنم و دو سه تا موضوع خیلی جالبی که توی چند تا کلیپ پخش کنیم و توی این برنامه قرار شد راجع به موضوع جذاب عملگرایی و کمالگرایی با شما صحبت کنیم. بذار از اینجا شروع بکنیم که یکی از چیزایی که تو این سالا میبینم اکثر آدما باهاش مشکل دارن اصلا شروع کردنه. اکثر آدما واقعا 80 سال زندگی نمیکنن. اگه میانگین عمر یه آدمو بگیریم 80 سال عمر نمیکنن. یک سال رو هی تکرار میکنن. اکثر آدما واقعا هیچی از پتانسیلای واقعیشون نمیدونن. یعنی خیلی کارا رو میگن نمیتونم، انجام ندادم. انگار گذشته راهنمای آیندهشونه. اگر یک کاری رو در گذشته کرده همونو ادامه میده. اگر که در گذشته یک کاری رو به هر دلیلی نکرده حاضر نیست امروز شروعش بکنه. و من یکم میخوام در فضیلت شروع کردن اول صحبت بکنم. اینکه خیلی مسیرها در زندگی ما هست که اگر ما جرأت شروع کردن رو داشته باشیم میتونیم به جاهای خوبی برسیم و در ادامه یه سری پتانسیل هایی توی خودمون پیدا بکنیم که در لحظه شروع اصلا فکرش هم نمی کردیم که داشته باشیم. خودتو یه تجربه خوبی تو این زمینه داری، دوست دارم راجبش صحبت بکنی، چون تو این سالها که تو رو میشناسم خیلی کارها رو شروع کردی که شاید در شروع هیچ تجربه‌ای ازش نداشتی، ولی اینکه جسارت کردی که شروعش کردی تو رو به نقطه‌ای تا اینجا رسونده. آره، من یه داستان خیلی میتونم بگم خوشحال کننده اما قبلا برای من غمناک بوده، از این نظر که دوباری شده که باشگاه رو استارت زدم و توی شهرمون و بعدش رها کردم. گفتم حالا سرم شلوغه، نمیتونم تمرکز بذارم و تو فضایی بودم که همه چیزم باید بی‌نقص باشه، تایمش و فلان، خیلی چیزا برای من بوده
و بعد از چند سال تصمیم گرفتم که سال 1400 بود، دی ماه 1400 بود، تصمیم گرفتم که باشگاه رو به صورت مستمر انجام بدم. اما نه مستمری که تصمیم بگیرم هر روز و هر هفته خیلی با نظم پیش برم. با خودم یه عهدی بستم. با خودم عهد بستم که 1 ماه اول برو تو فضایی که فقط تردمیل بزنی، با دوستای باشگاه صحبت کنی، یه گپ و گفتگویی با هم دیگه داشته باشید و از این حرفا. بعد پیش خودم گفتم خب یه کفشم بخر، یه مثلا لباس ست بخر، یه کفش تو با جورابت ست کن، نمیدونم جورابت با لباس ست کن. این ذهنیت اومد سراغم. بعد گفتم اگر ول کنم چی؟ اگر رهاش کنم چی؟ و گفتم خب میام 2 ماه 3 ماه ادامه میدم. تارگت گذاشتم، گفتم خب یهو دیدم که 1 ماه تموم شده، گفتم 1 ماه دیگه، ماه دوم، ماه سوم، یهو دیدم 3 ماه 4 ماه من دارم تمرین میکنم، در صورتی که دفعات قبلی که داشتم تمرین میکردم تو شهرمون باشگاه میرفتم 1 ماه 2 ماه بودم و ول کردم. گفتم مجید تو الان 2-3 ماه داری مستمر انجام میدی، ادامه میدی، اگر 3 ماه دیگه ادامه بدی میشه 6 ماه تو کل عمرت، تا حالا 6 ماه مسیر باشگاه ادامه ندادی. خیلی جالب بود برای من. 6 ماه یواش یواش شده 8 ماه، 8 ماه شده 1 سال، شده روزهایی که سردرد داشتم، روزهایی که مسافر بودم، تحت هر شرایطی ناقص بوده، اما تو مسیر ادامه دادم و دور برگردون رو خوب دور زدم و به مسیر دوباره برمیگشتم. و بعد از 1 سال دوباره گفتم که 1 سال از مسیر عبور کرده، حالا یک کفش به خودت هدیه بده، یک کفش جدید بخر، نمیدونم فلان لباس رو بخر. و یواش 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 الان 2 سال خورده‌ای که دارم ادامه میدم. چقدر عالی. اتفاقا همه چیزهایی که میخوام راجبش صحبت بکنم رو تو توی این داستانت گفتی و من تو صحبتم خیلی جا میخوام برگردم به این مثالی که تو برامون زدی. حالا تو شروع مجید چی شد که تو شروع کردی؟ چی شد وارد یک مسیر جدید شدی؟ چون تو یک بیزنسمن موفق بودی، داشتی کارتو میکردی، یه تمرکزی یه جای دیگه داشتی، چرا یک مسیر جدید رو شروع کردی؟ من بوسه سلامتی استارت زدم. از خودم پرسیدم که درآمدت برسه به چند صد میلیون تومان و تو زمانی واسه سلامتیت نذاشته باشی، اون پول واسه تو ارزشی نداره. و اگر ارزش داشته باشه شاید یک بیزنسمن موفقی باشی، تو بیزنست آدم موفقی باشی، ولی سبک زندگی تغییر نکرده، لایف استایل درستی نداره. به خاطر همین تصمیم گرفتم که یه سری تغییراتی رو شروع کنم. دقیقا من میخوام راجع به همین صحبت کنم. یعنی یه روزی آدم با خودش میشینه فکر میکنه، میبینه یه کاری یا کار درستشه یا علاقشه یا اجبارشه، حتی مجبوره یه کاری رو بکنه که دوست نداره و باید تصمیم بگیره، جسارت اینو داشته باشه که اون روز کارش رو شروع بکنه. و اکثر آدما دلیل اینکه شروع نمیکنن اینه که کمالگرا هستن، میخوان بی نقص شروع بکنن، میخوان بی کم و کاست شروع کنن. و من امروز میخوام بگم که اتفاقا شروع کن و با کم و کاست. چرا بی کم و کاست؟ ما روزای اول آمازون رو میتونیم عکساشو تو اینستاگرام ببینیم، روزای اول اپل، گوگل، دیگه ما از اینا که بزرگتر نیستیم که. اینا با کم و کاست شروع کردن، با نقص شروع کردن و به خاطر همینه که امروز اگر که یکم راجع به شروع ناقص صحبت بکنیم شاید یه الهامی باشه واسه همه آدم‌هایی که سال‌هاست دارن فکر می‌کنن یه کاری رو شروع بکنن و این کار رو نمی‌کنن. میخوام از مخاطبای توی سوالی بپرسم، چند بار تا حالا ایده‌ای داشتین، فکری داشتین، برنامه‌ای داشتین ولی به خاطر اینکه کامل نبوده شروعش نکردین اصلا؟ چه ایده هایی بودن؟ خود منم واسم اتفاق افتاده که انقدر دست کردم یکی دیگه اصلا رفت اجراش کرد و حتی ضعیفتر از اون چیزی که تو ذهن من بود و به مرور اینو پیشرفتش داد و من حسرتشو خوردم که این کار میتونست واسه من باشه. خیلی از اختراعات بشر حتی مجید من فکر میکنم اینجوری بوده، یعنی شاید تا طرف داشته دست میکرده یکی دیگه رفته اختراعش کرده، یکی دیگه جرقه الهام بهش رسیده. یعنی میون کلامت یعنی چابکی توی اجرای یک ماجرایی که حتی نقص داره. دقیقاً. خیلی مهمه که شما یک کاری رو با سرعت بیشتر، با چابکی و تیز بودنی که داری تحت هر شرایطی انجامش بدی، حتی اگر نقص داره. ما تا یه چیزی رو شروع نکنیم اصلا نمیتونیم ایراداتش رو پیدا کنیم، نقاط قوت، نقاط ضعف و یا هدیه ها و پاداش هایی که توی اون مسیر برامون باز میشه.
مثلا خود من کسب و کارمو که شروع کردم، یه آدم خیلی خجالتی و خیلی آرومی بودم، از حرف زدن میترسیدم، خجالت میکشیدم از اینکه نگاه روم باشه، خجالت میکشیدم. هنوزم یه کمی خجالت میکشم و الان مثلا دوربین داره منو میگیره یه خجالت ریزی دارم میکشم. ولی این کسی که الان هستم با اون کسی که 10 سال پیش بودم خیلی فرق کرده. انقدر که توی این مسیر فضای این که امکان یه آدم دیگه ای شدن واسه من فراهم شد و به قولی میگن تا مرد سخن نگفته باشد عیب و هنرش نهفته باشد. واقعا هم عیبمون معلوم نمیشه هم هنرمون هم معلوم نمیشه و اکثر آدم ها از ترس اینکه عیبشون مشخص بشه اصلا شروع نمیکنن. و من میخوام اینجا بگم که آقا عیب داشتن اصلا عیبی نداره. اصلا چه اشکالی داره که آدم های با ایراد منو بفهمن؟ من اینو خیلی طول کشید تا فهمیدم. مثلا من وقتی که مدرسه میرفتم هیچ وقت داوطلب نمیشدم تو کلاس. یعنی معلم دیگه باید منو گیر مینداخت یهو از پایین از نون شروع میکرد اسم منو میگفت از من درس میپرسید. و من یادم اون سالا یه سری آدم بودن که داوطلب میشدن و بعدها فهمیدم، خیلی طول کشید تا اینو فهمیدم که یه سری آدم از قصد خودشون رو در معرض این قرار میدن که حتی عیبشون مشخص بشه و از این فیدبک ها استفاده میکنن برای خودشون. حتی الان خیلی از شرکت های بزرگ هستن که مثلا یه پروژه رونمایی میکنن، میگن اگه تونستی ایراد ما رو پیدا کنی به جایزه میدیم و واقعا جایزه میدن. یه سری از این شیشه های ضد سرقت رو دیدی که مثلا میان بین 2 تا شیشه ضد سرقت یه عالمه طلا میذارن و میگن هر کی تونست بشکنه طلاها مال اون. چه جالب. و واقعا اگه یکی بشکنه ازش میپرسن چه جوری، یعنی از نقطه ضعف‌های خودشون راه پیدا میکنن به نقطه راستای قوت‌هاش. پولسازی. من نگاه همینه، آدم هایی که عیبهاشون رو نمیخوان کسی دیگه ای مثلا بدونه، تو یک جمعی یه نفر داوطلب میشه با تمام نقص هایی که داره، یه نفر دیگه میگه نه من چرا مثلا الان بیام با نقص هایی که دارم بیام راجع به موضوع مثلا صحبت کنم. اصلا من نگاه میکنم میبینم اگر فرد دومیه با تمام نقص ها اگر دستشو بلند کنه، اگر اون حرف حتی حرف اشتباه هم باشه وقتی مطرح میکنه داره در راستای توانمند کردن خودش داره قدم برمیداره، حتی یه قدم کوچیک. من خودم نگاه همینه که ما اگر بتونیم با خود واقعیمون روبرو بشیم، یعنی عیبهامون رو بریم تو پوزیشن این که راحت بگیریم این قضیه رو که اوکی فلانی میدونه عیب من رو، فلانی میدونه عیب من رو، ولی من هوشیارم بهش، هوشیارم برای این که بتونم شرایط رو تغییر بدم. چرا؟ چون خیلی‌ها مرحله اول هوشیاری هم ندارن، یعنی فضاشون فضای در هم بر هم فعالیت کردن و کار کردن، از انتقاد شدن و از انتقاد مورد انتقاد قرار گرفتن فراری هن. و نگاه میکنم میبینم سازمان‌های مختلف، شرکت‌های مختلف، کارخونه‌های مختلف، آدم‌های مختلف که موفق میشن از انتقاد شدن بسیار استقبال میکنن. بله. من یه جمله از یه بزرگی حالا یادم نیست که دقیقاً کی بود اینو میگفت، ولی یکی از بزرگای ثروتساز دنیاست که میگه انتقاد هدیه‌ایه که رایگان به ما داده میشه و کمک میکنه که ما رشد بکنیم. حالا من همیشه با خودم اینطور فکر میکنم، حتی به خودم خیلی وقتا میگم این تلاشی که داری میکنی که عیبت دیده نشه، این تلاش رو بکن که خودتو تکمیل کنی. اون تلاشی که کسی نفهمه من کم و کاستی دارم تبدیل بشه به این که من کم و کاستی دارم چون در شروعم و همه در شروع کم و کاستی دارن. اصلا شروع بشر همین شکلیه. بچه پر از کم و کاستیه، نمیتونه حرف بزنه، نمیتونه راه بره، نمیتونه کاراشو بکنه، نمیتونه نیازاشو بگه. هیچکی از بچه انتظار نداره که از اول یعنی به دنیا میاد یا شروع کنه با تو فارسی سلیس صحبت کنه. این رو همه عادت دارن که آقا یه روندی ما به این بچه میدیم، هی تمرین و تکرار میکنه، هی باش حرف میزنیم، هرچی باش بیشتر صحبت کنی زودتر زبونش باز میشه و این زمان رو آدم ها بهش میدن تا بتونه صحبت کنه، بتونه راه بره و همه این اتفاقا. میتونیم همین رو الگو بگیریم واسه خودمون. یعنی مجید 2 سال پیش در مسیر ورزش یا کودک بود،
یه کودکی که مدام زمین میخوره و داره وارد یک دنیای جدید میشه. واقعا همینطور. و تو توی صحبتت خیلی قشنگ اشاره کردی به این که وقتی که شروع میکنی واقعا عیب داری، نمیتونی بدون عیب شروع کنی. من همیشه از آدمای کمالگرا این سوالو میپرسم، میگم میشه به من کمال رو نشون بدی؟ چه چیزی کامله؟ در دنیا نگاه کن، در طبیعت نگاه کن، در انسان‌ها نگاه کن. کمال اصلا یک افسانه است، کمال وجود نداره. وقتی یه آدم میگه که من کمالگرا هستم، در واقع یه تعریف نیست. بعضیا اشتباها میخوان خودشون تعریف کنن، میگن من خیلی کمالگرام. کمالگرایی یک عیبه. کمالگرایی به خاطر اینکه منفعل بودن رو میسازه، حرکت نکردن رو میسازه، شروع نکردن و این عقب موندن رو میسازه، رضایت نداشتن از زندگی رو میسازه، افسوس رو میسازه. و نقطه مقابلش میشه شروع ناقص که منجر به عملگرایی میشه. آدم‌هایی یعنی که نقطه روبروی کمالگرایی آره. شروع ناقص. دقیقاً نقطه مقابلشه، به خاطر اینکه شروع ناقص عملگرایی رو میسازه. اینجوری بهت بگم، تو ذهن من عملگرایی نقطه مقابل کمالگرایی و واسطادن برای روز خوبه. و اون چیزی که باعث عملگرایی میشه تو ذهن من، یعنی عملگرایی فرزند شروع ناقصه. کسی که جرأت میکنه چیزی رو در حالی که توش ضعیفه شروع بکنه و توی پروسه این رو بهترش کنه. حتی هیچ وقت نمیتونه کاملش کنه، بهترش بکنه. تو شاید به عنوان یه کسی که ورزش الان اولویت زندگیته هیچ وقت هادی چوپان نشی، ولی قطعا یک بیزنسمنی که هم سلامته هم بدن خوبی داره میشی. تو مسیرت پیشرفت کرده. واسه کسایی که توی کسب و کارمون، تو بیزنسمون پرزنت انجام میدن، محصولشون رو پرزنت میکنن، خودشون رو دارن پرزنت میکنن، فرصت تجاریشون دارن پرزنت میکنن، یا حالا توی فروش، توی هر قسمتی دارن کارشون رو دارن ارائه میدن. من نگاه میکنم میبینم خیلی وقتا آدم ها دقیقاً تو همین نقطه باز از شروع ناقص استقبال نمیکنن، میرن تو پروسه این که بخوان همه چیز بی‌نقص باشه، بی‌نقص باشد بعد شروع کنم، به جای اینکه شروع کنه با همون فضایی که من بلد نیستم، یه قدم امروز میخوام یه وایس گوش کنم، یاد بگیرم، تکرار تمرین کنم، دوباره روز بعد یاد بگیرم، تکرار تمرین کنم. اینقدر هر روز یه قدم به سمتش قدم برداره، به سمت اون تارگتی که داره، به سمت اون هدفی که داره، تا بتونه از خودش یک کسی رو بسازه که توی پرزنت کردنش، توی پرزنت کردن محصولش، توی هر فرصتی که میخواد معرفی کنه یک معرفی خوب داشته باشه. من نگاه میکنم میبینم توی سالهای اخیر خیلی من ضعیف بودم تو بحث لیدرشپ، تو بحث شبکه سازی، تو بحث تیم ورک، و دانشی که در من ایجاد میشد با مطالعه هایی که میکردم رو میبردم تو فضای تیم ورک. با بی‌نقصی روبرو بودم، یعنی میگفتم آقا امروز نمیدونم این جلسه کاری رو چجوری باید شروع کنم. با نقص روبرو بودی؟ با نقص روبرو بودم. آره گفتم بی‌نقصی. آره. با نقص روبرو بودم واقعا، و دیدم گفتم خب اوکی نقص داری، شروع کن 3 ماه دیگه، 6 ماه دیگه، 1 سال دیگه میبینی تو تبدیل به کسی شدی که توی اعضای تیمت آدم‌های قوی تر از خودت رو پرورش دادی. چیزی که امروز مدیریت ممکن ازش بترسه و لیدرشپ، راهبر و لیدرها استقبال میکنن. دقیقاً. یه جمله من در این زمینه شنیدم، خیلی واسم الهام بخشه. این که تو فقط جنگ هایی که میدونی توش پیروز میشی و میجنگی. اگر که چنین کسی هستی خیلی ترسناکه. این یعنی که تو خودت به خودت هیچ وقت فرصت اینو نمیدی که قوی تر بشی و جنگ های احتمالی، کدوم فرماندهی، کدوم کشورگشایی بود که مطمئن بود که تو این جنگ پیروز میشه، ولی همه قواشو آماده میکرد، تمرین میکرد با اون لشکرش، نمیدونم استراتژی میچین و وارد میدون میشد و خیلی وقتا شکست میخورد و برمیگشت نگاه میکرد چیو باید اصلاح کنم، چیو باید بهبود بدم. یه وقتی فرماندهاشو عوض میکرد، یه وقتایی استراتژیشو عوض میکرد، یه وقتایی نوع حملهشو عوض میکرد و در نهایت اینقدر انجام میداد تا پیروز بشه. چقدر خوب
داری متن رو با هم دیگه کنار هم قرار میدی. یعنی یکی از چیزایی که شخصیتت رو متمایز کرده دقیقاً تو نوع ارائه یک مطلبی، دقیقاً با مثالهات هایاکاوا میکنی، اون مطلب رو خوب میرسونی و مخاطب رو متوجه میکنی که آقا اون فرماندهی که فرمانده شده از سرباز بودن شروع کرده و اون توی بحث جنگ، تو بحث استراتژیش، تو بحث چینشش اینجوری نبوده از روز اول حرفه‌ای باشه. مرسی ازت. خب داشتی میگفتی. مرسی از تو و تعریفت. من خودم با این مسئله خیلی درگیرم، یعنی خود من به ذات آدمی هستم که کمالگرا هستم، ولی همیشه یاد یه جوکی میافتم که میگه یه روز یه بنده خدا یه پوست موز میبینه تو خیابون، میگه ای بابا باز باید بخوریم زمین. یعنی تو وقتی یه ایراد رو شناسایی میکنی دیگه فقط باید حواست باشه اون ایراد رو تکرار نکنی. آره، منم در زندگیم خیلی مسیرها بوده که بعد شروع میکردم و نکردم. بعضیاش به انتخاب بوده، یعنی انتخاب این بوده که نه این الان کار درست من نیست، تمرکز من فعلا نباید پخش بشه. ولی یه سری چیزایی بوده که واقعا باید شروع میشده و شروع نشده به خاطر اینکه منتظر یه روز خوب بودم که شروع بشه و اون روز متاسفانه هیچ وقت نمیاد. دیروز داشتم یه کلیپی توی اینستاگرام میدیدم، تعریف میکرد که یه بنده خدایی اومد پیش یه شیخی، گفت که من یه خوابی دیدم. گفت چه خوابی دیدی؟ گفت یه غولی بود که من اینو تو خواب دیدم و هی من میترسیدم و این هی بزرگتر میشد، من هی میترسیدم و اون هی بزرگتر میشد. شیخ بهش گفت اون بزرگتر نمیشد، تو با ترسیدن هی داشتی کوچیکتر میشدی. و این شروع نکردنه بدیش اینه که به یه جایی میرسه تو انقدر با ترست کوچیک میشی که دیگه زورشو نداری که بلند شی. تو چه آدمی رو تا حالا دیدی؟ یا اصلا مخاطبا رو ازشون بپرسن چه آدمی رو تا حالا دیدین؟ کیو تا حالا دیدین که یه روز نشست خونه زورشو جمع کرد بلند شد؟ من هرچی زور داشتم تو میدون به دست آوردم، من هرچی یاد گرفتم و وسط میدون به دست آوردم. به خاطر همین مطمئنم که راهش اینه، ناقص شروع کنیم، با نقص شروع کنیم، با کم و کاست شروع کنیم و این مسیر خودش آدم رو تکمیل تر میکنه، بهتر میکنه. به کمال هیچ وقت نمیرسیم ولی بهتر میشیم، پیشرفت میکنیم. اصلا من یه توصیه‌ای که با آدم‌ها دارم این که اصلا پیشرفت طلب باش، به جای کمالگرا پیشرفت طلب، ارتقا طلب. آدم باش که هی بخوای بهتر کنی کاراتو، ولی نخوای که از اول کاملش کنی چون کامل وجود نداره. مرسی خیلی خوب بود، لذت بردم. خب باز نکته‌ای هست که یادت رفته باشه دوست داری راجع به مبحث با ما در میون بذاری؟ آره، اتفاقا 3 تا چیز رو یادداشت کردم که حتما توی این برنامه بهش اشاره کنم. یکیش اینه که تو هم تو صحبتات گفتی توی شروع نیاز نیستش که دنبال امکانات بگردی. من خودم خیلی تا حالا این اشتباه کردم. مثلا تصمیم گرفتم تنیس رو شروع کنم، رفتم راکتش رو خریدم، کیفش رو خریدم، کفشش رو از ترکیه سفارش دادم واسم آوردم و کلی هزینه کردم. به یک روز یه دوست عزیزی به من یه حرف جالبی زد، گفت تو همه این کارها رو میکنی که بعد که ادامه ندادی بیشتر بزنی تو سر خودت بگی که دیدی اینم ول کردی، دیدی اینجوری شد. به خاطر همین مثل خودت که گفتی من ورزشی میخواستم شروع کنم هی دنبال لباس ست بودم ولی نگرفتم، ازتون میخوام که در زمان شروع امکانات واسه خودتون فراهم نکنید. امکانات جایزه است. مثل زمانی که تو دیدی 2 ماه رفتی حالا جایزت یه دست لباسه، 3 ماه رفتی حالا جایزت یه کفشه، حالا 6 ماه رفتی جایزت یه ساک ورزشیه، اونم نه بهترینش چون اونم باید توی مسیر خودش تکمیل بشه و بهتر بشه. پس توی شروع اصلا دنبال امکانات نباش. منم خودم کارم که شروع کردم هیچ امکاناتی واقعا نداشتم، چه امکانات مهارتی یعنی چه امکانات نرم افزاری و چه امکانات سخت افزاری. مثلا خودم همش فکر میکردم که من به عنوان یک صاحب کسب و کار باید یه تبلت درست حسابی داشته باشم، باید یه ساعت خیلی خفن داشته باشم، باید یه لباس خیلی خفن داشته باشم. اینا به مرور ایجاد شد. نرم افزار و سخت افزار یه لحظه میتونی باز کنی؟ نرم افزار منظورم اینه که مثلا فن بیان، مثلا گفتگوی خوب، این چیزایی که لازمه کسب و کاره. یعنی کسایی که میگن ما باید فن بیان خیلی خوبی داشته باشیم تا کسب و کار استارت بزنیم.
کسایی که میگن که ما باید سر و زبون داشته باشیم تا شروع کنیم، کسایی که میگن اونایی که موفق شدن حتما سر و زبون داشتن که موفق شدن. یعنی اینا همه درگیر یه سری کمالگرایی ها شدن که از شروع ناقص میترسن. میتونیم اینو بگیم و میتونیم اینو رو بگیم که یه بهونه است یا یک فکر اشتباهه. چون مثلا بهت بگم تو برو اولین فیلمی که محمد رضا گلزار بازی کرده رو ببین، اصلا نمیتونی تا آخر فیلم ببینی، انقدر افتضاحه. باور کن همین برنامه‌ای که امروز من و تو داریم ضبط میکنیم که بهترین چیزیه که امروز میتونیم ضبط کنیم، ولی 10 سال دیگه میشینیم بهش میخندیم. چرا اینجوری پوشیدیم، چرا اینجوری گفتیم، چرا اینجوری نگاه کردیم، چرا دوربینمون این بود. و این یعنی اعتقاد به تکمیل شدن. ما یه مسئله قشنگی تو فارسی داریم، میگیم کار نیکو کردن از پر کردن است. کسی میتونه کار رو درست انجام بده که زیاد داره انجام میده. اصلا مگه میشه تو فن بیان داشته باشی در شروع؟ چه جوری میشه کسی که تا حالا سخنرانی نکرده، تو جمع صحبت نکرده، بیان خوبی داشته باشه؟ مگه یه پدر مادری داشته تو خونه همش داشتن سخنرانی میکردن با هم دیگه؟ نمیشه. دومین موضوعی که میخوام بهش اشاره کنم اینه که شما در شروع حق نداری اصلا به نتیجه تمرکز کنی. مثل خودت که گفتی من در شروع فقط دنبال این بودم که 2 ماه برم، دنبال این نبودی انقدر وزن کم کنی، یا دنبال این نبودی که فکر نمی‌کنم اینجوری بوده باشه یهی تو آینه خودتو نگاه کنی ببینی وای مثلا عضله ها رو نگاه، چون نشون نمیده در شروع. اون تغییرات تو شروع خودشو نشون نمیده و آدمایی که فقط منتظر نتیجه‌ن نمیتونن شروع کنن یا نمیتونن اون شروعشون رو ادامه بدن. تو کسب و کار ما طرف تازه الان داره تمرین و تکرار میکنه، هنوز الان وقت نتیجه نیست. یه کشاورز اون روزی که دونه رو میکاره اون روزی نیستش که داره برداشت میکنه، اون فقط دونش رو میکاره، ازش مراقبت میکنه و طی زمان هنر گام و زمان تا به اون بهره برداری برسه. پس در شروع اصلا روی هدف و نتیجه نباید برنامه ریزی بکنی. تو باید در شروع فقط هدفت این باشه که شروع کنی، در شروع فقط این باشه که حرکت کنی. و قانون نیوتن اینجا برات اتفاق میفته که هر جسم ساکنی دوست داره سکونش رو حفظ بکنه و هر جسم در حال حرکتی دوست داره حرکتش رو ادامه بده و تو فقط کافیه که در حال حرکت باشی و به این حرکت ادامه بدی. خیلی از من میپرسن که چقدر اکتیوی، چجوری تو خسته نمیشی، چرا تموم نمیشی؟ میگم آخه اصلا وقتی تو در حال حرکتی، مخصوصا اینکه 10 ساله داری میری، نمیتونی واسطی. مثلا واسطادن حال تو رو بد میکنه نه حرکت کردن، برعکس اون شخصی که واسطاده و حرکت کردن حالشو بد میکنه. مرسی. میتونم سوال بپرسم؟ بله، سخت نباشه فقط. خواهش میکنم. برای خودت چیزی شده شروع کنی بعد ولش کنی تا حالا؟ بله خیلی. مثلا من یه روزی با خودم فکر کردم که برم یه ورزش حرفه‌ای یاد بگیرم و رفتم کلاس تنیس یه مدت، ولش کردم. چند وقت بودی ول کردی؟ فکر کنم 3-4 ماه. اوکی. این حدودا. یا مثلا سفالگری میکردم. امکاناتش هم خریدی؟ امکاناتش هم خریدم ولی سفال دیگه امکاناتش رو نخریدم. خب چه کتابی به دوستامون پیشنهاد میدی تو این زمینه؟ ببین اصلا من موضوع این گفتگو رو از اسم کتابی انتخاب کردم به اسم قدرت شروع ناقص، که البته تقریبا خلاصه این کتابم یه جاهایی تو صحبتم بود، ولی خود کتاب خوندن واسه شروع کردن خودش کمالگراییه. یعنی اگه تو میخوای یه کاری رو بکنی و بعد میری هی واسش کتاب میخونی، چون من این کار خیلی کردم، هی میری واسش سرچ میکنی، این خودش شروع نکردن، مثل اون امکانات فراهم کردنه که گفتی. یعنی پیشنهادت اینه که اقدام اولویت اوله تا سرچ کردن و کتاب، مثلا بری کتاب بخری، کتاب بخونی که بخوای دانش خودت رو افزایش بدی، بعد اون دانشه باعث این بشه که مثلا تو اقدام داشته باشی، اقدامی که نقص نداشته باشه. آفرین، دقیقا میخوام همینو بگم و میخوام بگم که خود جمع‌آوری اطلاعات، مطالعه کردن، دوره شرکت کردن، اینا همه چیزای خوبیه، من خودم اهل همشون هستم و آدما رو تشویق میکنم بهشون، ولی خیلی وقتا خودش به خاطر کمالگرایی و به خاطر شروع نکردنه که تو میگی بذار این کتابو بخونم بعد شروع کنم، بذار این دوره رو برم بعد شروع کنم، این یعنی نمیخوای شروع کنی. مرسی، متشکرم.
چه چیزایی رو ناقص شروع کردی جلوتر تکمیلش کردی؟ مهمترینش کسب و کارم. به خاطر اینکه میگم در شروع هیچ چیزی نداشتم که به شکل این کسب و کار بیاد، اما این کسب و کار رو برای خودم نقطه عطف زندگی میدونستم. یعنی اگه بتونم از پسش بر بیام چقدر خفن میشه و خودم رو کشیدم، اندازش رشد دادم. روزهای شده که خسته بشی و بگی ولش کن رهاش کنم؟ بله، خیلی زیاد نبوده ولی شده. آره، آدم وسوسه رها کردن تو لحظه های سخت همیشه بهش وارد میشه، ولی بعدها به خودش میگه چقدر خوب که اونو گوش ندادم، چقدر خوب که کوتاه نیومدم، ادامه دادم. مرسی. چه فیلمی پیشنهاد میدی به دوستامون؟ یه فیلمی هست به اسم جوی. جوی. اسم یه خانومه، جوی، که یه خانومیه که ایده یه مدل تیو داره، خانم خدمتکار، و این ایدهش رو به عنوان یک اختراع برای جهان ارائه میکنه و کلی هم ثروتمند میشه. این که ناقص شروع میکنه، یه تی دستی بوده و بعد هی تکمیلش میکنه و بعد به بازار جهانی میبرش، خیلی جالبه. مثال بارز این جمله است که میگه think globally, act locally، یعنی جهانی فکر کن، منطقه‌ای عمل کن. شروع ناقص هم همینه. مرسی. کیف کردم خدایی. لذت بردم. ممنونم ازتون. امیدوارم که این جعبه ابزار اولیش عملگرایی و کمالگرایی که شروع ناقص داخل این برنامه داشتیم، توی برنامه‌های بعدی قراره راجع به جعبه ابزارهای متفاوتی و محتواش صحبت کنیم. درسته؟ بذار اینطوری بهت بگم، این جعبه ابزار ما یا آچار توش قرار گرفت و اون عملگراییه. مرسی. دفعه بعد راجع به یه آچار دیگه صحبت می‌کنیم. متشکرم. خیلی ممنونم ازتون. سلامت باشی. متشکرم. مرسی که من فرصت دادی. خواهش میکنم. امیدوارم که مخاطبای ما هم نهایت استفاده رو ببرن. بازم ممنونم. سلامت باشی. متشکرم.